بسم الله الرحمن الرحیم. گفتگوی از ما درباره تکنولوژی بود که تکنولوژی دو پهلو داره. تکنولوژی دو رخ داره از خود، یک مثبت یک منفی. مو به طور اورال یا مطلقاً مو تکنولوژی را حمایت نمیتونیم. به هر حال مثبت پهلوی شرکت جای انکار نیه، لیکن از اون طرف منفی پهلوهای تکنولوژی را باید مد نظر داشته باشی. اگر مو منصف باشی، اگر مو انصاف رعایت کنی، امی تکنولوژی یا امی صنعتی انقلاب صنعتی که در یوکی شروع شد و این اگر توخ کنی، امی تکنولوژی امروز فضا را آلوده کرده، اتمسفیر را آلوده کرده، اوزون که است پاره شده. بسیاری از بیماری ها از خاطر که اوزون پاره شده، شعاع سورج دایرکت برای جسم ها مفته، برای جلدی بیماری ها که است پیدا شده، از خاطر از کی؟ از خاطر همزی انقلاب صنعتی، از خاطر همزی شرکت ها، از خاطر همزی پولوشن و غیره. گاڑی که ایجاد شده، گاڑیا که ایجاد شده، از خود اینها اگر فواید داشتن، از خود اینها نقصانات هم داشتن. لذا در روخی از مو که اگر ما میگیم تکنولوژی رو باید هر دو پهلو رو باید توخ کنیم. وقتی که ما درباره اخلاق گپ میزنی، درباره مورالتی گپ میزنی، درباره انسانیت گپ میزنی، درباره ویلیوز که است گپ میزنی، معنیش این است که باید انسان ها حقوق دیگر را رعایت کنه، رایتس دیگر هیومنز را باید رعایت کنه. وقتی که رعایت نکرد، میگنی که در دنیا امروز یک آرتیکلز لیکه شده، یک آرتیکل شایع شده که تکنولوژی که است destroy the نیچر که است طبیعت را از بین برده، طبیعت را نابود کرده. درختها روز بروز ختم شده رهیه، کاربن دای اکساید زیاد میشه، اکسیژن که برای جسم و روح انسان بسیار ضروری هسته او درو کم شده. کی کده ایره؟ امی تکنولوژی شما کده، امی تکنولوژی امزی دنیا کده، امی یوز غلط امی افرادهای مغربی ممالک کده. شما برین توخین عزیزانی من، در دنیا موسمی تبدیلی‌ها که درو مایا و زمین که درو گرم میشه و انتارکتیکا که برفا درو آو شده رهیه، این از خاطر چیه؟ از خاطر امزی تکنولوژی دیگه، از خاطر امزی شرکت هایی که از یک طرف تور فایده درو میده، از دیگر طرف نقصان هم درو تور میده. این در روخ از مو فقط تو میکشی مو خیلی که تکنولوژی مو خبر نداره. مو مثبت تکنولوژی را که فایده داده انسان ها را مو بالکل قبول داره. تی وی که است آمده مو واقعا قبول داره، لیکن امی تی وی را خود یورپی ممالک، خود امزی مغربی ممالک تحقیق کردن، ریسرچ کردن که چقدر نقصانات داره. امی موبایل را که اگر فایده های صحیح هم داره استعمال چی، فایده های غلط هم داره. بسیاری از کلان آدم‌ها رو ما وقتی که اینترویو شنیدم واقعا تعجب کردم که خودونچی بعضی از تکنولوژی را ایجاد کرده، لیکن اولادهای خود نمیده می تکنولوژی را. همین تکنولوژی را اولادهای خود نمیده. مو شما به ظاهر امو گبها چون که تکرار میشه در سوشال میدیا، باز مو در ذهن مو که بود سوار میشه، باز میگه که تکنولوژی. بنده خدا کم انصاف داشته باشو. هالیوود فیلماش بیا بر تو چی فساد ها را انداخته، خانواده ها را تباه کرده، فیملیز را تباه کرده. می تکنولوژی خو فقط بجلی خو نیست، تکنولوژی فقط کس ترین خو نیست، تکنولوژی فقط جهاز خو نیست. باید مو هر پهلوشی کس باید تو کنی. اگر جهاز از یک ملک دیگه ملک میرسندن از رو به F-16 بسیار در جنگ ها کس انسان ها را به شهادت به کشتن هم کس داده. هزارها لاکه افراد کس امزی گنها و مختلف اسلحه ها لقمه اجل هم که جور شده. لذا اگر توخنی جنگلات کم شده، برون ریسرچ کنیم که در دنیا جنگل چطور درو کم شده رهیه، چوب چطور کم شده رهیه، درخت چطور که کم شده رهیه. از خاطر چی؟ از خاطر امزی تکنولوژی. و آینده سیلاب ها زیاد میشه، آینده طوفان ها زیاد میشه. از خاطر چی؟ زمین که گرم شده. وقتی زمین گرم شد، سمندر که است باب جور میشه، استیم جور میشه، بارش های بسیار شدید مایا. وقتی بارش های شدید آمد، از او بعد گرمی که زور بود و میگن که خوشحالی مایا، قحطی مایا، کتیباری نمیشه، زمین ها آباد نمیشه. خب اینها اینی پهلوها هم باید شما عزیزان من توخ کنی. جوان های عزیز، ما باید فریب یزی بندگان خدا باید نری، باید منصف باشی، باید انصاف باید داشته باشی. علما که ما درباره اخلاق گپ میزنه، درباره دعا کسته گپ میزنه، درباره ازی که مو زیر پرچم توحید باید زندگی کنی، زیر پرچم اهل بیت باید زندگی کنی. معنیش این است که باید مو شما امو حقوق انسانی را باید رعایت کنی. به خدا
اینقدر حقوق انسانی را که اسلام صحیح و ناب محمدی است، یعنی اسلام ناب محمدی بیان کرده، هیچ مکتب کس بیان نکرده، هیچ مکتب بیان نکرده. حتی یک مرچه را اگر تو گدونی روایات است، اگر تو او را بریشی بوره بیندازی، یگو نان بدی، یگو ټوکری نان بدی، چقدر کس ثواب داره. این اسلام از مو هسته، این دینی از مو هسته. اینها را باید علما باید بیان کنه. از این پهلو ما شما باید دین را باید بفهمی. خدا مور عقل بیده، خدا مور بیداری بیده، خدا مور از تعصب کسته نجات بیده، از تنگ نظری کسته نجات بیده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.